سلام علیکم دوست عزیز، امید که جور صحتمند باشین و همونطور که میبینین ما یک مهمان بسیار مقبول داریم، یک چک چک به افتخارش و پسر ما مویای خودم مثل مامانش جور کرده و امروز میخوای که براتون یک ویدیو جور بکنم. دوست عزیز، امروز میخواستم ویدیو براتون جور کنم، ویدیو تاریخی، اما کیان جان هیچ نماند مرا در گپ زدن و گفتم که باش خیلی هستک، چون ویدیو ویدیوی فن هستک، ایران بارم شما یک ذره خنده بکنه و ببینیم که کیان چی کارا میکنه چی کارا نمیکنه. خواهر کس اولادش باش شیرین است، بر من اولادم شیرین است، انشالله که اولاد من باش من شیرین باشه، شما را یک ذره خنده بکنه. تشکر از توجهتون. پس تا آخر ویدیو ببینین، لایک و کامنت و سابسکرایب خود دوست عزیز. من کیانا گفتم توی چند دقیقه بود طرف ایستاد شو که من می ویدیوی من جور بکنم، اما کجاست که گوش شنوا باشه. و خب به هر صورت مامان بودن و مادر بودن یه چیزا را داره. دوست عزیز، قبل از اینکه ما بخوایم درباره شاهد و شمشیره داستان شبرتان بگویم، باید بیره برتان بگویم که من نمیخوایم امروز در مورد از این گپ بزنم که شاهد و شمشیره در کجا موقعیت داره و مساحتش چقدر است و چی گپای دیگه استک، و فقط میخوایم درباره از این بگویم که شاهد و شمشیره چطور به نام شاهد و شمشیره مسما شد. خب و دیگه ای که خوبم میدونین که شاهد و شمشیره در کجا هست، بخاطر که سالها پیش حادثه فرخنده پیش آمده بود در شاهد و شمشیره و بسیار بی‌رحمانه کشته شد، شهید شد، از بین رفت. خواهو که داستانش چی بود اصلا مربوطه این ویدیو نمیشه. پس امروز میخواییم در ما دوست عزیز باز ببخشن که مزایم شدم، گفتم باش براتون بگویم که ویدیو شاهد و شمشیره در راستک و ایره من فقط بخاطر فن ماندم. خیلی وقت پیش، قرنها پیش، وقتی فاتحان عرب در کابل میایه و حمله میکنه، بعضی مردم های دیگه، مثلا میگم که بعضی ادیان دیگه که وجود داشت، طرفداران ادیان دیگه میخواستن که از دین خود، از مذهب خود دفاع بکنن و میخواستن که از مذهب خودشان، از دین خودشان دفاع بکنن و تصمیم گرفتن که در مقابل سپاهان عرب بجنگن و خوبم میرز میدن، خوبم میجنگیدن. اما در این بین یکی از سپاهداران عرب و یکی از جنگجویان عرب که خیلی شجاع بوده، از قراری که من خواندم خیلی شجاع بوده و خیلی هم اهه